سلام دوستان، به قسمت 12 از پادکست فارسی خوش اومدین. توی سری جدید پادکست ها میخوایم من و عبی با همدیگه ضرب‌المثل‌های معروف فارسی رو براتون توضیح بدیم. سلام دوستان، مرسی که یه موضوع خیلی خوب و مفید رو انتخاب کردی عسل. خب دوستان، اگر شما هم ضرب‌المثلی تو ذهنتون هست که دوست دارید معنیشو بدونید، داستان پشتش رو بدونید که بدونید از کجا شکل گرفته و در چه جاهای استفاده میشه، حتما توی کامنت ها برامون بنویسین. خب قبل از اینکه شروع کنیم لطفاً برای حمایت از من و تداوم درس‌های فارسی کانال Learn Persian with عسل رو سابسکرایب کنید و اگر لذت میبرید از ویدیو رو هم لایک کنید. خب ضرب‌المثل امروز چیه عبی؟ ضرب‌المثل امروز آش نخورده و دهان سوخته. توی محاوره میگن آش نخورده و دهن سوخته. یه ضرب‌المثل خیلی بروز و پرکاربرده که زیاد هم استفاده میشه. خود من آخرین بار همین هفته پیش از همین ضرب‌المثل استفاده کردم. آش نخورده و دهن سوخته. خب معنیش چیه؟ یعنی چی؟ معنای تحت لفظیش، یعنی همون ظاهریش و کلمه به کلمش با مفهوم پشتش بسیار متفاوته. آشیو شما نمیخوری و نخوردی اما دهنت سوخته. این کلمه به کلمش میشه. اما یه معنای دوم و یه ذره عمیق‌ترش میشه کاریو که انجام ندادم اما پیامدش گریبان منو گرفته. گریبان یعنی یقه و در اینجا یعنی بابت انجام ندادن یک کاری که همه فکر میکنن من انجام دادم مشکلی به وجود اومده که مقصرش منم. تو این شرایط میگیم آش نخورده و دهن سوخته. بچه شاید بعد از شنیدن این پادکست خودتون برید سرچ بکنید و داستان‌ها و روایت‌های متفاوتی از اینو توی اینترنت ببینید. ما سعی کردیم معتبرترین و اصلی ترین سورس و همون منبع این ضرب‌المثل‌ها رو براتون بذاریم که بنیاد سعدی که متولی آموزش زبان فارسی به غیر فارسی زبانها هست و مورد تایید اون هست رو براتون انتخاب کردیم. از اون کتاب این متن رو براتون میخونیم. آش نخورده و دهان سوخته. در زمانهای دور مردی به کار تجارت مشغول بود و حجره‌ای داشت. بچه‌ها یه سری لغات داره که احتمالاً معنیش براتون سخت باشه و چون خیلی قدیمیه من اینا رو دونه دونه اونجا معنیش رو براتون میگم و ادامه میدم. حجره یعنی مغازه، یعنی فروشگاه که قبلنا توی بازار بود. کلاً زمان قدیم به مغازه و فروشگاه میگفتن حجره. مردی به کار تجارت مشغول بود و حجره‌ای داشت که در آن پارچه می فروخت. شاگردی مؤدب و مؤمن داشت که خیلی خجالتی بود. همسر مرد تاجر یعنی همون بازرگان، کسی که یه چیزی رو میخره یه چیزی رو میفروشه بهش میگن تاجر. همسر مرد تاجر دستپخت بسیار خوبی داشت. دستپخت یعنی بچه ها شیوه و طرز تهیه یک غذا که منحصر به اون فرده. همسر مرد تاجر دستپخت بسیار خوبی داشت و غذاهای خوشمزه‌ای میپخت. آشهای او زبانزد خاص و عام بود. زبانزد خاص و عام یعنی معروف بودن، مشهور بودن به یک ویژگی خاص. ادامه داستان: آشهای او زبانزد خاص و عام بود و دهان همه را آب می انداخت، به طوری که همه اهل محل
آرزو داشتند یک وعده آش مهمان خانه تاجر شوند. دهان کسی رو آب انداختن یعنی میل و تمایل به خوردن اون غذا رو در کسی ایجاد کردن، به شدت ایجاد کردن. مثلا الان عسل داره چای میخوره و دهن من آب انداخت، یعنی تمایل من به خوردن چایی و عسل در من ایجاد کرده. یک روز شاگرد تاجر به حجره می رود و هرچه انتظار می کشد خبری از تاجر نمی شود، تا اینکه یکی از اهالی محل سراسیمه می آید. سراسیمه یعنی آشفته و خیلی سریع، و به او خبر می دهد که تاجر مریض احوال شده و طبیب می خواهد. بچه طبیب کلمه قدیمی معادل دکتره. شاگرد مغازه را می بندد و به دنبال طبیب می رود. طبیب بر بالین تاجر می آید و او را درمان می کند. بالین همون بستر، رخت خواب، جایی که تاجر دراز کشیده بوده و حالش خوب نبوده و طبیب میاد بر بالینش و اونو درمان میکنه، معالجش میکنه. از قضا هم یه قیده که به معنای اتفاقاً، به طور اتفاقی. از قضا آن روز همسر تاجر آش پخته بود و از شاگرد دعوت کرد تا برای صرف نهار در کنار آنها بماند. شاگرد که تا آن روز همیشه از آمدن به خانه تاجر خودداری می کرد و هر بار بهانه‌ای می آورد. خودداری می کرد به معنای اجتناب کردن یا انجام ندادن کاریه. بهانه هم به معنای دلیل بیمورد آوردن برای انجام ندادن کاری. بچه ها این بار از روی خجالت پذیرفت. از روی خجالت پذیرفتن یعنی در اثر خجالت تو رودربایسی و تعارف گیر کردن مجبور شده بپذیره، اما در واقع دوست نداشته. این بار از روی خجالت پذیرفت. سفره که پهن شد، تاجر برای شستن دستهایش رفت و همزمان با او همسرش هم به آشپزخانه رفت که بشقاب و قاشق بیاورد. شاگرد که هنوز هم از بودن در منزل تاجر خجالت می‌کشید، در ذهنش به دنبال بهانه‌ای می‌گشت که هرچه زودتر بتواند از آنجا خارج شود. ناگهان فکری به ذهنش رسید. با خود گفت دندان درد را بهانه می‌کنم و بیرون می‌روم. به همین سبب دستش را روی دهانش گذاشت. در آن هنگام مرد تاجر برگشت. شاگرد را در آن حال دید و به او گفت دهانت سوخت؟ خب پسر جان چرا عجله کردی؟ میذاشتی آش کمی سرد میشد و بعد از آن میخوردی. همسر تاجر که تازه از آشپزخانه برگشته و حرفهای او را شنیده بود گفت این چه حرفی است که میزنی؟ آش نخورده و دهانش سوخته؟ من تازه قاشق و بشقاب آوردم. شاگرد که خیلی ناراحت شده بود از جا بلند شد و گفت معذرت میخوام، دندانم درد میکند. سپس از خانه خارج شد و به این ترتیب بازرگان فهمید که چه دست گلی به آب داده است و به اشتباهش پی برد. اصطلاح دست گل به آب دادن به معنای کار اشتباهی انجام دادن یا خرابکاری کردن. این اصطلاح هم خیلی پرکار برده و هر بار که یه کار اشتباهی میکنیم که خجالت زده میشیم اصولا از این اصطلاح استفاده میکنیم که چه دست گلی به آب دادم، عجب دست گلی به آب دادم. خب دقیقاً. از آن به بعد کسی که گناهی مرتکب نشده باشد اما دیگران او را گناهکار بدانند درباره خودش میگوید آش نخورده و دهان سوخته. خب دوستان این داستان ضرب‌المثل آش نخورده و دهان سوخته بود.
اصلا جان شما گفتی که اول صحبت گفتی که من همین یه هفته پیش از این موضوع و ضرب المثل استفاده کردم. به نظرم این تجربه تو اگه با ما در میون بذاری و بگی که چی بوده و دوستانم متوجه بشن که کجاها و چجور باید ازش استفاده بکنن، فکر میکنم خیلی خوبه. باشه، حتما برای دوستان به طور خلاصه تعریف میکنم. هفته پیش با جمعی از دوستان جمع شده بودیم و مقدار خوراکی روی میز بود که از بین اون خوراکی ها فقط یک دونه کیک کوچیک باقی مونده بود. دهنتونم آب نیفته، کیک خیلی خوشمزه‌ای هم بود. مثلا وقتی میخوایم در مورد یه خوراکی خوشمزه صحبت بکنیم، اصولاً این اصطلاح رو به کار میبریم که حالا دهنت آب نیفته، من فلان چیزو خوردم یا دهنت آب نیفته، ما امروز نهار قرمه سبزی داریم. اصولاً وقتی میخوایم راجع به یه خوراکی خوشمزه که باب میل تقریباً اکثریت آدما هست یا حداقل میدونیم اون دوستمون خیلی دوست داره، این اصطلاح رو اول به کار میبریم، بعد در مورد اون خوراکی خوشمزه صحبت میکنیم. بچه‌ها من یه معادل دهنت آب نیافته و توضیحی که اصل جان داد بگم اینه که میگن دلت نخواد. درسته. مثلا ما صبحونه نیمرو خوردیم با سوسیس، دلت نخواد خیلی خوشمزه بود. آره دقیقاً، دلت نخواد، دهنت آب نیفته، این دوتا اصطلاحی هست که خیلی کاربرد داره. خب خلاصه ما با دوستان نشسته بودیم و از اون کیک خوشمزه هم فقط یه دونه مونده بود. من شروع کردم بشقاب‌ها و وسایل اضافی رو از روی میز جمع کردم، گذاشتم توی آشپزخونه و یخچال و اون کیک رو هم گذاشتم روی کابینت. بعد برگشتم به اتاق و شروع کردیم با بچه‌ها حرف زدن و گفتن و خندیدن تا اینکه چند ساعتی گذشت و یکی از دوستانم که خیلی هم شیکموه شیکمو یعنی کسی که عاشق غذاه، کسی که غذا و خوراکی خیلی دوست داره و زیاد میخوره. این دوست شیکمو ما یه نگاهی به دور و بر کرد و دید که اون یه دونه کیک نیست. بعد رو به من کرد و گفت که اون کیک خوشمزه بود. یعنی دوست داشتم من هم امتحان کنم ببینم اون کیک چه طعمیه، در صورتی که خب من اون کیک رو نخورده بودم. اونطور که گفتم جمع کرده بودم گذاشته بودم روی کابینت تو آشپزخونه. گفتم که آش نخورده و دهن سوخته، من اصلا کیک رو نخوردم که گذاشتمش اونجا اونهاش رو کابینته. دوستان زبان فارسی بیشتر در مقایسه با زبانهای دیگه یه سری مفاهیمی در جملات و ذهن گوینده هست و اون رو در ظاهر کلماتی که میگه شما نمیبینید. تجربه‌ای که اصل جان تعریف کرد و جمله‌ای که دوستش گفت من تکرار میکنم و بعد در موردش حرف میزنیم. این که دوستش به اصل برگشت گفت که اون کیک خوشمزه بود. ببین اینجا واقعا خوشمزه بودن اون کیک و مزه اون کیک رو از اصل نمیپرسه، در ظاهر اینو داره میپرسه ولی در واقع و در مفهوم و اون چیزی که مد نظرشه توی ذهنشه اینو نمیپرسه، داره میپرسه چرا تنهایی خوردی یا چرا اصلا تو خوردی. آره اینا اون کیک کجاست؟ آره. خوردی رفته؟ آره دقیقاً به معنای این که مزه کیک چطور بود نیست. به معنای یه اعلام نارضایتی از این که من اون کیک رو میخواستم بخورم و نمیبینمش یا نیست چرا تو خوردی، معناش اینه. اینجا لحن خیلی تأثیر داره. شاید در مواقعی واقعا همون معنی خوشمزه بودن کیک داره ولی موقعیت، لحن طرف، زبان بدن طرف، همه اینا دخیل هست توی این موضوع که شما بفهمی الان منظور از این حرف اینه که چرا این کیک رو خوردی یا این کیک کو یا این که واقعا آیا
از این کیکی که برات خریدم لذت بردی؟ به نظرت خوشمزه بود یا نه؟ یا اینکه دوباره اگر اوکی بود از همین مثلا فروشگاه بخریم، از همین برند بخریم، از همین مارک بخریم. درسته. آره، این به این موضوعات بستگی داره که لحن، موقعیت و توی چه شرایطی این جمله گفته بشه. خب دوستان، این هم از ضرب المثل آش نخورده و دهن سوخته. مرسی ابی که برامون این داستانو خوندی، خیلی واضح، قشنگ شمرده. من که لذت بردم، امیدوارم بچه ها هم لذت برده باشن. خواهش میکنم. من یه توضیحی رو بدم. متن بعضی اوقات کلمات سنگینی و معنای دشواری داره که من مجبور میشم براتون معنیشو باز بکنم که شما متوجه بشید. این نظر خودمه که کدوم کلمه معنیش دشواره. اگر یه جاهایی تکست و متن بریده میشه دلیلش این بود. و اگر شما باز هم معنای کلمه یا جمله براتون نامفهوم بود، حتما توی کامنت ها ازمون بپرسین، در اسرع وقت بهتون جواب میدیم. خب دوستان، اگر پیشنهادی دارین و موضوع خاصی مد نظرتون هست یا حتی ضرب المثل دیگه‌ای همونطور که اول پادکست ازتون خواستم تو ذهنتون هست، دوست دارید در موردش صحبت کنیم، معنیشو بگیم، داستان پشتشو براتون تعریف کنیم، حتما توی کامنت ها برامون بنویسید. همینطور برای حمایت از من میتونید کانال رو سابسکرایب کنید و برای حمایت بیشتر میتونید به پیتریون من سر بزنید که لینکش رو هم میتونید توی توضیحات پیدا کنید. خب دوستان، بوس به کله هاتون. من اصلا مرسی که به پادکستم گوش دادین. تا ویدیو دیگه، پادکست دیگه، خدافظ.